آیا تا حالا شده نیمه شب از خواب بپری و صحنه‌ای رو به یاد بیاری که تمام وجودت رو لرزونده؟ خوابی دیدی که یکی از عزیزانت که سالهاست از این دنیا رفته دوباره جلوی چشمت ظاهر میشه. نگاهش میکنی و با خودت میپرسی این فقط یک تصویر ذهنی بود یا پیامی از جایی فرارتر؟ اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که خیلی‌ها درش بی جواب میمونن. اما ابن عربی، این عارف بزرگ، میگه همه خواب‌ها فقط انعکاس ذهن نیستند. برخی خواب‌ها نامه‌های پنهان الهی هستند. پیام‌هایی که مستقیم از عالم غیب به قلب انسان میرسند. دیدن مرده در خواب یکی از همین رازهای شگفت‌انگیزه. یک لحظه تصور کن. اگر اون کسی که در خواب دیدی دستت رو گرفته باشه یا حرفی زده باشه که هنوز توی گوشت میپیچه، این یعنی چی؟ باید بترسی؟ یا شاید دقیقاً برعکس، این یک نشانه خیر و مژده است. در این ویدیو قرار نیست فقط درباره تعبیر خواب مرده حرف بزنیم. ما قدم به قدم میریم سراغ دیدگاه عمیق ابن عربی تا بفهمیم چرا این خواب میتونه هشداری الهی باشه یا پیامی سرشار از آرامش. و یک نکته طلایی هم هست، نکته‌ای که ابن عربی درباره این خواب‌ها گفته و خیلی‌ها حتی یک بار هم نشنیدن. قول میدم آخر ویدیو اون راز رو برات میگم، رازی که نگاهت به خواب مرده رو برای همیشه عوض میکنه. این لحظه همون لحظه‌ای که باید بشینی و با دقت گوش بدی، چون ممکنه همین امشب دوباره کسی رو در خواب ببینی و این بار با دانستن اون راز بفهمی که این خواب فقط یک تصویر گذرا نیست، یک پیام ویژه برای توست. خیلی ها وقتی خواب مرده رو میبینن با وحشت از خواب میپرن. قلبشون تند میزنه. دستشون عرق کرده. و اولین فکری که به ذهنشون میاد اینه یعنی چه اتفاقی قراره بیفته؟ بعضیا حتی خواب رو به کسی نمیگن. انگار از گفتنش میترسن. مبادا خواب به واقعیت تبدیل بشه. اما حقیقت اینه که این خواب‌ها همیشه یک معنا دارن. و همین معنا میتونه زندگی انسان رو تغییر بده. فرض کن شبی در خواب پدرت رو که سالها پیش از دنیا رفته میبینی. جلوی در خانه ایستاده. بهت نگاه میکنه و هیچ چیزی نمیگه. فقط سکوت. صبح که بیدار میشی اون نگاه هنوز توی ذهنته. تمام روز شاید با خودت بگی این نگاه یعنی چی؟ من باید چی کار کنم؟ اینجاست که سرگردانی شروع میشه. حالت سردرگمی بهت دست میده. آدم بین ترس و امید گیر میکنه. ابن عربی در نوشته های خودش توضیح میده که دیدن مرده در خواب بازتاب مستقیم رابطه روح انسان با عالم معناست. او میگه رویا دریچه است میان دنیا و آخرت. آنچه در این میان دیده می شود سایه‌ای از حقیقتی بزرگتر است. به بیان ساده یعنی خواب مرده فقط تصویر ذهنی است. یک پنجره است. برای لحظه‌ای باز می شود و چیزی از پشت پرده حقیقت به تو نشان می دهد. بعضی وقتا این رویاها هشدار هستند. مثلا وقتی مرده‌ای با چهره‌ای گرفته، نگاه سنگین یا حالت ناراحت ظاهر می شود، این میتونه نشانه خطا در مسیر زندگیت باشد. یا اینکه کسی در اطرافت نیت خوبی نسبت به تو ندارد. اما گاهی برعکس، خواب مرده میتونه آرامش بخش باشد. وقتی با لبخند میآید، وقتی دستت را میگیرد،
این نشانه مژده است. پیامی که میگوید مسیر درستی را میروی یا اینکه لطف الهی همراه توست. ابن عربی نگاه ساده و یک طرفه به این خوابها نداشت. او معتقد بود معنای خواب به حال بیننده بستگی دارد. همان خواب برای 2 نفر میتونه 2 معنا داشته باشه. پس راز اصلی در خود خواب نیست، در رابطه تو با خواب است، در احساسی که بعد از بیداری داری، در آن کلمه‌ای که شنیدی یا حتی در سکوتی که تجربه کردی. مثلا اگر مرده‌ای رو ببینی که حرف نمیزنه اما تو حس آرامش داری، این یعنی پیام امید. اما اگر همون تصویر با ترس همراه باشه، پس هشداری در کاره. اینجاست که احساس کلید رمزگشایی میشه. ابن عربی تاکید میکنه این خوابها دعوتی هستن برای اینکه به درون خودت نگاه کنی. بفهمی روح تو الان در چه جایگاهی هست ایستاده. مرده‌ای که در خواب میبینی در حقیقت آینه‌ای از خودت است. آینه‌ای از بخشی از وجودت که نیاز به توجه، تغییر یا آرامش دارد. وقتی چنین خوابی دیدی، اولین کار این است که بترسی یا سری دنبال تعبیر آماده بگردی. باید ببینی چه چیزی در دلت ماند. کدام تصویر پررنگ‌تر بود؟ کدام نگاه تو را لرزان یا آرام کرد؟ چون گاهی همان نگاه، همان سکوت، بزرگترین پیام زندگی انسانه. ابن عربی میگه رویا دری است که لحظه‌ای گشوده می شود تا نوری از عالم حقیقت بر جان انسان بتابد و شاید ساده به نظر برسد، اما معنای بزرگی پشت آن نهفته است. حالا سوال مهم، چرا مرده؟ چرا کسی که دیگر در این دنیا نیست دوباره در خواب ظاهر می شود؟ ابن عربی معتقد است روح پس از مرگ هم در جریان ارتباط قرار دارد و یکی از مسیرهای این ارتباط خواب است، چون خواب جایی است که پرده ها کنار می روند. گاهی آن عزیز چیزی را می خواهد یادآوری کند یا پیامی را منتقل کند که تو در بیداری قادر به دریافتش نیستی. این پیام میتونه یک نگاه باشد، یک لبخند یا یک سکوت طولانی، اما همین سکوت هم معنا دارد. سکوت در خواب یعنی باید صدای درونت را بشنوی. ابن عربی میگه هر خواب به اندازه ظرفیت بیننده معنا میگیرد. یعنی همان تصویری که برای تو آرامش است، برای دیگری هشدار است. پس کلید خواب دست توست، نه کتاب ها و نه تعبیر دیگران. آخرین باری که مرده‌ای را در خواب دیدی چه حسی داشتی؟ آرامش یا اضطراب؟ دعوت یا هشدار؟ نور یا سایه؟ همین حسا همه چیز را مشخص می کنند. خیلی ها فکر می کنند دیدن مرده همیشه ترسناک است. اما نه، خیلی وقتا این خوابها پر از رحمتند. اگر مرده را در روشنایی ببینی، در آرامش با نوری نرم، این یعنی روح تو آماده دریافت مژده است. اما اگر خواب تاریک است، سنگین است، پر از اضطراب است، این یعنی جایی باید در مسیرت تجدید نظر کنی. ابن عربی این خوابها را یک آینه می دانست. آینه‌ای که گاهی رحمت را نشان می دهد و گاهی هشدار را. به همین دلیل دیدن مرده در خواب هیچ وقت تصویر بی‌معنایی نیست. هر تصویر حامل پیامی است برای تو، آرامش یا بیداری.